کننده دو مجموعه جدا سیستم نیستن و که با هم اندر بروش تحاطی بیشتر میدارن. در این پیپر به گرایش ها و تعدادات های تحلیلی و تحلیلی اشاره میشود. افزوده میشود که از حدود 1970 به سپس فلسفه تحلیلی که در آغاز بخشی چونان منطق ریاضی نجوم با مدل های زبانی بود اکنون چنان گسترش یافته که دیگر گویای گرایش ویژه‌ای نیست و کیستی ندارد. در این پیپر به دو گرایش اصلی فلسفی اشاره می رود که می توانند با نام های فلسفه سرد و فلسفه گرم نشان گذاری شوند. این نگه پیشنهاد می شود که گام دوم در فلسفه را باید ماشین اندیشنده بردارد. اکنون بازنمود و در اون آمد به نشته ها. فلسفه تحلیلی در انگلیسی هم analytic philosophy خوانده می شود، هم analytical philosophy. برای هم عبارت analytic philosophy از نگرگاه آماری رایشتر است از analytical philosophy. خود اصطلاح فلسفه تحلیلی analytic philosophy در آلمانی analytische philosophy ظاهراً برای نخستین بار به وسیله ارنست ناگل فیلسوف چک اتریشی آمریکایی در 1936 به کار برده شد ولی رواج نیافت. سپس این اصطلاح به وسیله گوستاف برگمان از همبندان حلقه وین در 1945 به کار رفت و مطرح شد و پس از 1961 سال برگزاری انگلو فرنچ کانفرنس ات رویومون مونتفیوره کاربردی گسترده یافت. معمولانه در برابر انالیز، انالیتیک، تحلیل، تحلیلی من واژه‌های آناکاوی، آناکاوانه را به کار می‌برم. اکنون در نوشتارگان پارسی واژه واکاوی نیز به سانی گسترده به کار می‌رود ولی در این پیپر به همان واژه‌های رایج تحلیل و تحلیلی بسنده خواهم کرد. واژه انالیز در انگلیسی انالیسیس یونانی است. انالیسیس به معنای حل، حل کردن، از هم جداسازی، تجزیه، تحلیل و مانند آنها. درباره مفهوم فلسفی انالیسیس، تعریف راوتلج از تحلیل فلسفی philosophical analysis چنین است: تحلیل فلسفی روشی است در تحقیق که در آن انسان می‌کوشد تا سامانه‌ها، دستگاه‌های همبافته اندیشه را با تحلیل کردن آنها به بنپارهای ساده‌تر که نسبت‌های آنها بدین وسیله با تمرکز مورد توجه قرار می‌گیرند ارزیابی کند. این تعریف دوری است ولی به هر سان اندکی روشن کننده است ولی با این همه در این پیپر من به سویه هایی از انالیسیس خواهم پرداخت و به سان عمده تحلیل و تحلیلی را تعریف نشده به کار خواهم گرفت. واژه انالیسیس در شیمی و در ریاضیات نیز کاربرد دارد که در اینجا بیرون از جستار ماست. تشنیک واژه فلسفه قاره‌ای continental philosophy برای نخستین بار در 1840 در نوشتارهای جان استیوارت میل دیده می شود ولی تازه در سالهای پیش از جنگ دوم جهانی بلومبرگ و فایگل 1931، ناگل در 1936 و پس از آن رواج می‌یابد. سپس برابر نهش فلسفه تحلیلی و فلسفه قاره‌ای نادرست نیست و عمل کننده است، اما در اینجا دو نکته برجاست. در این برابر نهش مقوله نخست یک مفهوم مفهومی است و مقوله دوم یک مفهوم جغرافیایی. برابرنهش اینها چندان شیک نیست. از سوی دیگر چنان که خواهیم دید فلسفه تحلیلی ریشه‌هایی در اروپای مرکزی، فضای آلمانی زبان دارد. از این روی این دو مفهوم با یکدیگر اندربرش، تقاطع، انترسکشن دارند. با این همه در آنچه می‌آید من این دو بخشی دیکوتومی را نگه خواهم داشت. ولی اکنون بیان که بخواهیم در مفهوم‌های رایج تغییر ایجاد کنیم، بگذارید تحلیل کنیم و ببینیم آیا می توانیم این دو مقوله یا مفهوم را در یک ساحت به پندار آوریم. فلسفه فرانسه با دکارت که بیگمان از بزرگان مطلق فلسفه است به اوج خود می رسد و پس از دکارت نیز در سده های 18 و 19 فرانسه فیلسوفانی بزرگ دارد. با این همه حقیقت آن است که فلسفه فرانسه در سده 20 با نگه داشتن چیستی و کیستی هویت هموار زیبا حسیکانه خود
زیر نفوذ فلسفه آلمان و اتریش نیز هست و این نفوذ ناچیز نیست. من از فیلسوف تحلیلی آلمانی هانس یوهان گلوک، مؤلف فرهنگ ویتگنشتاین و کتاب آگاهاننده فلسفه تحلیلی چیست؟ What is analytic philosophy؟ نقل میکنم. بنگرید. سارتر و مرلوپونتی، هوسرل، آلتوسر، مارکس، فوکو، نیچه، لاکان، فروید، دریدا، هایدگر. ترادادهای دویچنگویانه دیالکتیکی، اگزیستانسیالیستی، فنومنولوژیک و هرمنوتیک همه به سان عمده و در اصل به فلسفه آلمانی زبان تعلق دارند، هرچند که یکی از برآمدهای آنها فلسفه پست مدرنیسم نخست در فرانسه شکوفا شد. پس می توان به راستی از فلسفه بریتانیایی در برابر فلسفه ژرمنیک یا فلسفه فضای آلمانی زبان سخن گفت، یعنی سرانجام از رقابت بریتانیا و گرمانیا. امیدوارم یاد کردن این نکته politically incorrect نباشد که انسان همچنین به یاد جنگ جهانی نخست، جنگ جهانی دوم و World Cup Rivalry اندر میان انگلستان و آلمان می افتد. در فوتبال بریتانیا وجود ندارد. فلسفه تحلیلی و فلسفه تحلیلی کلاسیک. در حدود یک سده پس از کانت، یعنی در حدود چرخش سده 19 به سده 20، جریانی در فلسفه اروپایی شکل می‌گیرد که به نام فلسفه تحلیلی مشهور شده است. نکته اندرستیک، جالب توجه، interesting، آنکه در برخی از نوشته‌های تاریخ فلسفه آلمان به قلم خود آلمانیان، کانت را گاه تا اندازه‌ای در تراداد آنگلوساکسون قرار می‌دهند، ولی این نکته گذرانه یاد شد. من دوران آغازین این گونه فلسفه که در یینا آلمان، کمبریج انگلستان، وین اتریش، برلین آلمان شکل گرفته است را فلسفه تحلیلی کلاسیک می‌نامم. خود شخصا در نوشتارگان تا کنون به این اصطلاح بر نخوردم. فلسفه تحلیلی کلاسیک به سان کلی سالهای 1900 تا 1970 ولی به ویژه سالهای 1920 تا 1950 را در بر می‌گیرد. یک سلسله مقوله ها در فلسفه وجود دارند که در پیوند با نهشته گفتگو شونده یاد می شوند. Analytic Philosophy، Logical Analysis، Logical Constructionism، Linguistic Philosophy، Linguistic Analysis، Analysis of Language، Philosophical Logic، Philosophy of Logic، etc. اینها مفهوم هایی هستند نزدیک به هم، ولی برای درک زمینه ها و این معانی های آنها روشنسازی زیر را باز می نمایم. فلسفه تحلیلی کلاسیک از دو سرچشمه آغاز می شود، یکی منطق نمادین نوین و منطق ریاضی و دیگری زبان طبیعی. نمایندگان عمده فلسفه تحلیلی کلاسیک که با منطق می آغازند عبارتند از گوتلوب فریگه یینا، برتراند راسل کمبریج، لودویگ ویتگنشتاین وین کمبریج، رودولف کارناپ سمانتیسیست آلمانی در دورانی ساکن وین و سپس آمریکا و دیگر فیلسوفان حلقه وین، هانس رایشنباخ و حلقه برلین. در این زمینه بررسی نقش فرانک پلامپتون رمزی 1903-1930 فیلسوف جوان انگلیسی به مطالعه جداگانه نیاز دارد. با برخی تبصره ها میتوان کوخت گودل که با حلقه وین رابطه داشت و نیز منطقدانان لهستان اندر میان دو جهان جنگ را نیز به نام های یاد شده افزود، از جمله تفردوفسکی، کتابینسکی، ووکاشویچ، لوکاسیویچ راجست، ولی تلفظ لهستانی هست، ووکاشویچ، آلفرد تارسکی. سر کارل رایموند پاپر، بنیادگذار مکتبی که خود آن را خردگروی سنجشگرانه کریتیکال راشنالیسم می‌خواند، خود را از جریان اصلی فلسفه تحلیلی کنار می‌کشد، ولی بر پایه همه قرینه‌ها خردگروی سنجشگرانه پاپر نیز در مقوله کلی فلسفه تحلیلی می‌گنجد. پاپر در اصل اتریشی است. خانه پدری پاپر با یک کتابخانه 10000 جلدی در مرکز وین روبروی کلیسای جامع استفانوس قدیس قرار داشت. توضیح کوتاه درباره زمینه فرهنگی حلقه وین و پوزیتیویسم لوژیک.
فلسفه حلقه وین یعنی پوزیتیویسم منطقی (logical positivism) خود گونه ای از فلسفه تحلیلی کلاسیک به شمار می آید. هستی پذیری پوزیتیویسم لوژیک در وین به هیچ روی کاتوره و تصادفی نبود. در وین و اتریش یک تراداد دیرینه آروین گروانه، امپیریستی و شکگرایی و روحیه پاتماسی و همه چیزهایی که برای بخشی از روحیه و فلسفه آلمان انتما هستند وجود دارد. هانس یوهان گلوک حتی از محور انگلیسی اتریشی سخن میگوید. ما می توانیم تراداد اتریشی را با نامهای زیر نشان گذاری کنیم: برنارد بولتسانو 1781-1848، فرانس برنتانو 1838-1907، ارنست ماخ 1838-1916، رودولف کارنپ 1891-1970. می توان نوکانتی های اتریشی را نیز به این نامها افزود. برسان این نامها در برابر تراداد آلمانی یعنی کانت، فیشته، هیگل، هایدگر قرار می گیرند. هر آینه اتریش یعنی امپراتوری دوگانه اتریش و مجارستان، پادشاهی دوگانه اتریش و مجارستان، بیشتر یک فضای فرهنگی است تا یک مقوله واحد ملیتی یا نژادی و از نگرگاه فلسفی و فرهنگی همه یکانهای زیر در آن نقش دارند. اتریش، مجارستان، بوهمیا، چک، سلوواکی، بخش‌هایی از لهستان. از سوی دیگر آلمان و اتریش را نمیتوان از نگرگاه فرهنگی کاملا از هم جدا کرد. برخی از نمایندگان عمده شیوه فلسفه ورزی اتریشی آلمانی اند. برنتانو آلمانی است و مهمترین اثر خود را پیش از آمدن به وین نوشت. کارنپ بزرگترین نماینده پوزیتیویسم منطقی و موریتس شلیک اداره کننده حلقه وین آلمانی بودند. ریشارد اوناریوس پوزیتیویست 1843-1896 استاد در زوریخ، فیلسوفی که نامش گاه همراه با ماخ می آید، آلمانی بود. برسان دامت بران است که بهتر می بود فلسفه تحلیلی انگلیسی اتریشی خوانده شود تا انگلیسی آمریکایی. درباره مرگ دیمایز، درباره مرگ حلقه وین و پوزیتیویسم منطقی گفته می شود که logical positivism is dead. این تا اندازه درست است، ولی براستی چیزی که مرده است حلقه وین است، نه پوزیتیویسم و حتی نه پوزیتیویسم لوژیک به معنای عام. یعنی خود پوزیتیویسم که گونه زیر مجموعه از آمپیریسم آروین گرویست پیش از حلقه وین وجود داشته است و پس از حلقه وین نیز نقش خود را همچنان در متابولیسم اندیشگی بازی می کند و بازی خواهد کرد. فراموش نکنیم که دانش‌های طبیعی به گوهر به میزانی پوزیتیویستیک هستند. در خوانده‌های این سخنگو، سر کارل رایموند پاپر خود را در مرگ پوزیتیویسم لوژیک و حلقه وین نقش‌آفرین می‌داند. ولی در واقع آن که باعث نابودی حلقه وین شد نه پاپر بلکه آدولف هیتلر بود. در دهه 1930 و به ویژه پس از 1933 سال روی کار آمدن هیتلر، جبه خفقان در وین شدیدتر می شد. نازیسم فلسفه حلقه وین را بلشویسم فرهنگی و مخرب افسادگر اعلام داشت. الحاق اتریش به آلمان انشلوس در مارس 1938 همین دیروز تیر خلاص کودگراس را رها کرد و به فعالیت حلقه وین پایان داد. بر روی هم در آلمان و اتریش ملحق شده به آلمان در سپهر فلسفه، فنومنولوژی، پدیده شناسی و اگزیستانسیالیسم به زندگی خود ادامه دادند، ولی پوزیتیویسم منطقی، مارکسیسم و پسیکانالیز روانکاوی دیگر پروانه زیست نداشتند و نمایندگان مایه‌ور آنها به کشورهای دیگر به ویژه به آمریکای شمالی مهاجرت کردند. بازگردیم به دنباله جستار فلسفه تحلیلی کلاسیک. فریگ منطقدانی است که به اینتنشن با اس مفهوم گنجانده مفهوم بیشتر اهمیت می‌دهد تا فیلسوفان انگلیسی مانند راسل که سراسر منطق برای او اکستنشنال است. اکستنشن مصداق گستره مفهوم. درباره نقش فریگ و راسل و مایه‌وری و پیشاهنگی ایشان در فلسفه کلاسیک بسیار نوشته شده است. دامت در 1993 فریگ را پایه‌گذار فلسفه تحلیلی می‌داند، نه راسل، ولی در این باره جدانگری هایی نیز برجاست.
با این همه ترتیب بالا پیشی داشتن فرگه بر راسل از نگرگاه زمانی و مفهومی میتواند از گونه‌ای برون‌آختگی عینیت بهره‌مند باشد. در برابر گرایش منطقی و ریاضی از همان آغاز هم در کمبریج و هم در آکسفورد فیلسوفانی بودند که به پژوهش و تدقیق در زبان طبیعی عادی و معمولی هم در زمینه مفهوم‌ها و هم در زمینه ساختارها می‌پرداختند. از جمله جورج ادوارد مور در کمبریج و فیلسوفان زبان عادی آکسفورد مانند جان لنگ شو آستین، مؤلف کتاب سنس اند سنسیبیلیا، گیلبرت رایل، سپستر همچنین سر پیتر فردریک استروسن، سر آلفرد جی ایر، پیشنهنده و معرفی کننده، البته این جمله دیگری است، سر آلفرد جی ایر، پیشنهنده و معرفی کننده فلسفه پوزیتیویسم منطقی در بریتانیا، نویسنده کتاب درخشان Language, Truth and Logic 1936 نیز پایگاهش در آکسفورد بود. گفته می شود که مور ملهم از برنتانو و ماینونگ، الکسیوس ماینونگ 1853-1920 فیلسوف اتریشی است. مور به نوبه خود به میزانی همچنین در هستی پذیری فلسفه زبانی آکسفورد نفوذ داشته است. از سوی دیگر مور پدافنده کامن سنس در فلسفه نیز هست. به نگر من نخستین فیلسوف پرورنده مینوی کامن سنس ارسطو است، ولی در صده های نوین یکی از جنبه های فلسفه رهایی اندیشه از قید های کامن سنس بوده است. به یاد آوریم جمله نیلز بور فیزیکدان را به یک دانشجوی فیزیک که نوآوری خود را با وی در میان گذاشته بود: It is not mad enough to be true. باری راسل و ویتگنشتاین تراکتاتوس به سان عمده به دنبال زبان میبخشید راسل و ویتگنشتاین تراکتاتوس به سامان به دنبال زبان منطقی ایدئال و علامت نویسی ایدئال نوتیشن بودند و فیلسوفان آکسفورد به دنبال تحلیل زبان عادی، یعنی هم بدانگاه که راسل و ویتگنشتاین تراکتاتوس با وجود دیگر سانی های آشکار به جنبه های گوناگون اتمیک پروپوزیشن و لوجیکال اتمیزم می پرداختند، هم بدانگاه که ویتگنشتاین تراکتاتوس پیکچر تیوری را می آفرید و کارناف درباره ساختمان منطقی جهان می نوشت، فیلسوفان آکسفورد سپیچ اکت به کلی ترین معنا و نشانگری آن را در نگر داشتند، اصطلاحی که سپستر به وسیله آستین وضع خواهد شد در ضمن مفهوم و اصطلاح لوجیکال اتمیزم در اصل از آن راسل است. ولی ویتگنشتاین واکاوی‌های فلسفی تا اندازه‌ای به فیلسوفان پژوهنده زبان عادی نزدیک می‌آید. جستار لنگویج گیمز ویتگنشتاین در واکاوی‌های فلسفی مطرح می‌شود. برخی از کنتینانتالیست‌های ایرانی به ویژه نسبت به اصطلاح اخیر حساسیت نشان می‌دهند. ولی این نکته گذران یاد شد. حاشیه در پژوهش‌های خود درباره ویتگنشتاین به نکته‌ای برخوردم که تاکنون چیزی درباره آن ننوشتم و آن همانندی حس شدنی سبک نگارش و شیوه اندیشیدن ویتگنشتاین و سنت آوگوستینوس است. سنت آوگوستین، آوگوستینوس قدیس. اکنون اگر به ویژه توجه خود را به سوی منطق‌دانان فلسفه تحلیلی کلاسیک بگردانیم، باید بپرسیم به چه معنا و با چه سازوکار منطق سویه فلسفی دارد یا مییابد. مسئله اصلی که منطق نمادین را سرراستانه فلسفی میگرداند بهره‌گیری از مدل‌های زبانی به ویژه مدل‌های زبان طبیعی است، یعنی هر گونه پژوهش متازبان فلسفی است. زبان طبیعی هم در مدل‌های منطق ورزان فلسفه تحلیلی مطرح می‌شود که به ویژه به زبان‌های سوری می‌پردازند و هر آینه هم در پژوهش‌های آن گروه از پژوهندگان زبان عادی که سرراستانه به منطق نمی‌پردازند. برخی از جنبه‌های فلسفه‌های مربوط به شالوده‌های ریاضیات، یعنی لوجیسیسم، انتویسیونیسم و فرمالیسم، با فلسفه تحلیلی تداخل می‌کنند. این تداخل به ویژه در مورد فتاد پوزیتیویسم لوژیک حلقه وین آشکارتر است تا در
فتاد گونه های دیگر فلسفه تحلیلی، ولی ما اکنون به این جستار نمی پردازیم. درباره جنبه فلسفی منطق با زبان، با مدل های زبان طبیعی، همه مقوله های زیر افسون بر منطقی بودن به مقوله های فلسفی هم ترامیدیسند و در نتیجه فلسفه تحلیلی هستی می پذیرد. معنا به هر معنایی که گرفته شود، meaning، زین، سنس، بدویتون، رفرنس و راستی، صدق. وصف های معین، منطق وچی، مدل لوجیک، منطق مرتبه های دوم و بالاتر، نگره نوعها، second and higher order logics، theory of types، شتوفن کالکول. به سبب کرانمندی زمانی من در اون چه می آید فقط به یک نکته اشاره می کنم که پیوند گنجانیدهی محتوایی با نهشته گفتگو شونده دارد، نه پیوند ارگانیک. منطق مرتبه های دوم و بالاتر. هرچند راسل نگره نوعهای خود را، theory of types خود را، در 1910-1913 برون داد، ولی با این همه منطق مرتبه دوم تازه در سالهای 1920-1925 به وسیله منطقدانان درک شد. در ایران درباره منطق مرتبه دوم و بالاتر در محفل‌های آکادمیک به میزانی میستیفیکیشن وجود دارد. در آنچه می‌آید به کوتاهی روشنسازی را درباره منطق مرتبه دوم و بالاتر پیش می‌نهم. یک فرمول نخستی ساده منطق مرتبه نخست را در نظر آوریم. باجزه. گفتم شد که این فرمول باز هست. X نوع صفر هستش و F نوع یک. ما حق داریم نوع صفر رو در منطق مرتبه نخست چندی نمایی کنیم. یعنی خواهیم داشت این فرمول ها در منطق مرتبه نخست بسته نامیده می شوند، ولی نوع F در اینها آزاد هستش. این گونه فرمول ها تماماً در مقوله منطق extensional قرار می گیرند. منطق مرتبه های دوم و بالاتر با بهره‌گیری از دو حق مشخص می شود. الف، ما حق داریم محمول ها و نسبت ها را نیز چندی نمایی کنیم و بدین سان به completely closed formulae دست میابیم. ب، ما حق داریم محمول ها و نسبت های نوع دو، سه و بالاتر را نیز وارد کنیم و آنها را نیز چندی نمایی کنیم. چندی نمایی محمول ها و نسبت ها یعنی نوع یک به بالا یک عمل intentional با اس هست. بر این پایه سه مقوله از فرمول های خوش ساخت مرتبه دوم و بالاتر هستی میپذیرند. الفا، در فرمول های بالا در این دو فرمول اف را چندی نمایی میکنیم. در اینجا از نظر کمبیناتوریک 8 فرمول خواهیم داشت، ولی چون فرمول چندی نمایی های همگن جا به جای پذیر هستند، بنابراین 6 فرمول خواهیم داشت در عمل و من همینطوری دوتشون مینویسم. For all f, there is x, f of x. این پرانتز لازم نیست از در استاندارتیزاسیون نیستش اینجا. و there is f, there is x, f of x. فرمول های به دست آمده WFF های منطق مرتبه دوم هستند. ولی براستی هیچ گونه نوع دو در این فرمول ها برجا نیست. ما تنها از حق خود در چندی نمایی محمول بهره برده ایم. بتا، اکنون با نگه داشتن نوعهای صفر و یک نوع دو را نیز به درون می آوریم و چندی نمایی می کنیم. برای نمونه
این البته یک اونتولوژی معینه داره، میتواند داشته باشه فرمولی خیلی اونتولوژی، ولی من باعث نمیشم. فرمول های مقوله های آلفا و بیتا هر دو آشکارا دارای نوع صفر هستند. این نوع آلفا هستش، این نوع بیتا. گاما. سپس فرمول هایی را در نگر آوریم که نوع صفر ندارند و پایین ترین نوع آنها یک است و همچنین به طبع دارای نوعهای بالاتر نیز هستند. برای نمونه هر سه مقوله آشکارا در حیطه منطق intentional با S قرار میگیرن، با توجه به این نکته که فرمول های مقوله گاما به ثانی ناب چنینند. من این مقوله را pure intentional calculus یا pure logic of intentionality میخوانم. میدانیم که در منطق مرتبه های دوم و بالاتر قضیه های اسکولم لوبنهایم یا دقیقاً لوبنهایم اسکولم و فشردگی کامپکتنس ست نمی کنند. همچنین ساوندنس نیز در آنها وجود ندارد و حتی گونه پروف فیوری بین‌الاسهانی در باره آنها برجا نیست. بر پایه پژوهش هایی که در سالهای اخیر آنها پرداختم به این نتیجه می رسم که مسئله های بالا به ویژه در فتاد فرمول های مقوله های آلفا و بیتا، یعنی جایی که نوع صفر داریم، مطرح هستند. سبب این امر تصادم اندر میان اکستنشن و اینتنشن است، ولی من هنوز یک برهان سوری برای استوار کردن این برنهاده در دست ندارم. در این زمین یک نکته دیگر هست که از من کرد بسید به نقطه گودبای همین. در ضمن توجه کنید به فرمول شماتیک زیر. با فرض n بزرگتر از صفر، با فرض n بزرگتر از صفر میتوان به دلخواه نوعها را در این فرمول شماتیک بالا برد یا پایین آورد و فرمول های نتیجه شده هم عرض خواهند بود. سود و زیانی هم از چنین عملیاتی الفنجیده نخواهد شد، به دست نخواهد آمد. ولی اگر n مساوی با صفر باشد، آنگاه توانستنی است که فرمول نتیجه شده هم عرض جابری نباشد که در آن n بزرگتر یا مساوی با 1 است. در فرمول های مقوله گاما به هیچ روی extensionality وجود ندارد. cardinality نیز برجا نیست و فرمول ها به سادگی یا راستند یا دروغ. تصمیم ناپذیری نیز در فرمول های مقوله گاما از میان می رود. هر آینه مقوله گاما با هر حذف نوع صفر، یعنی برای نمونه عددهای طبیعی، کاراییش نیز بسیار کرانمند است. سنجش کوتاه در مورد فلسفه تحلیلی. الف، تحلیل (analysis) در سیستم های استاتیک کارایی بیشتری دارد تا در سیستم های دینامیک. در سیستم های دینامیک برای شناخت افزون بر تحلیل به باهم نهش
ترکیب سینتزیس و سازوکارها و پارامترهای دیگری نیز نیاز است یا بیشتر نیاز است که ما در اینجا نمیتوانیم به آنها بپردازیم. ب. دقت در زبان. یکی از سویه های فلسفه تحلیلی کلاسیک دقت در زبان بوده است، خواه در زبانهای سوری ایدئال، خواه در زبان طبیعی. اعمال دقت در وهله نخست یک روش است. هر آینه همواره میتوان پوشید تا دقت زبان را بیشتر کرد، ولی مرحله هایی فراتوانند رسید که میباید بهایی برای کاربست دقت بیشتر پرداخت. اگر دقت به هدف ترادیست، آنگاه توانستنیست کار به سترونی اندیشگی اقم فکری بیانجامد. یعنی اگر به انضباط فکری بیش از حد توجه شود، آنگاه فرهنگ و آفرینندگی به زینه ها آسیب خواهند دید. این اتهام به فلسفه تحلیلی وارد شده است. پ. گفته می شود که فلسفه تحلیلی در معرض این سیج قرار دارد که به پرسمان هایی که عموماً مسئله های جدی انسانی دریافته می شوند نپردازد و خود را ایواز صرفاً به روش کرانمند سازد. برای نمونه گفته می شود که فلسفه تحلیلی در برابر مقوله های گرانسنگی مانند عدالت اجتماعی بی یک سو بی طرف است، ولی به نظر من به همان سان که مارکس و رولز حق دارند به عدالت اجتماعی بپردازند، یک فیلسوف تحلیلی نیز حق دارد در دپارتمان خود درباره نکته های ظریف ددیکتو و دره پژوهش کند. هیچ کس نمیتواند به دیگری دیکته کند که مسئله مهم فلسفی چیست، هرچند میتواند یا باید بتواند عقیده خود را آزادانه ابراز کند. نهله های فلسفه تحلیلی در قاره اروپا از دوران پریکلس تا امروز 2011. چند اشاره. نخست باید گفت که تحلیل به هر معنایی که گرفته شود به میزانی در هر فیلسوفی یافته خواهد شد. در گوهر خیش هنری نیست اگر ما برای نمونه نشان دهیم که در فلان فیلسوف این یا آن شهر تا اندازه‌ای سویه آنالیتیک دارد. از این روی من تنها به نمونه های مایه‌ور اشاره خواهم کرد. اگر آیس فلوس و سنکا و شکسپیر و تالستوی و داستایفسکی را کنار گذاریم، یکی از نخستین فیلسوفان تحلیلی سوفیست بزرگ سده پنجم پیش از دوران مشترک Before Common Era BCE پروتاگوراس است. پروتاگوراس چونان پایه‌گذار سوبژکتیویسم و رلاتیویسم مانند بیشتر سوفیست ها زبانشناس نیز بود و نخستین دستور زبان یونانی را تدوین کرد که افسوسمندانه به دست ما نرسیده است. و دستور زبان، به ویژه دستوری که برای نخستین بار نوشته شود، تحلیل زبان است. افلاطون در برخی از دیالوگ‌های خود برای نمونه در فئایتتوس تشنیک‌های تحلیلی را به کار می‌برد. می‌توان ارسطو را به دقیق‌ترین معنای کلمه و به ویژه به معنای امروزین یک فیلسوف تحلیلی و به معنای عام حتی یک پوزیتیویست لوژیک و باز به معنای دقیق یعنی معنای انگلیسی سده 18 یک دئیست به شمار آورد و می‌توان تا دوران مدرن فیلسوفان دیگری را نیز برشمرد. دو تن از سه فیلسوف بزرگ خردگروه سده 17 یعنی دکارت و به ویژه لایبنیتس اینجا و آنجا روش های تحلیلی را به کار می گیرند. دکارت پایه‌گذار حماسه تحلیلی است و لایبنیتس پایه‌گذار و الهام بخش ریاضیات گسسته است. وی همچنین پس از رایموندوس لولوس در سده 13 نخستین منطقدان سمبولیک مدرن است. ایمانوئل کانت در دوره سنجشگرانه خود کاملا در مقوله فلسفه تحلیلی به معنای گسترده آن می گنجد. سپس در رابطه با فلسفه تحلیلی کلاسیک باید فریگ، ویتگنشتاین، کارناب، حلقه وین و حلقه برلین را یاد کرد. همچنین هوسرل در فنومنولوژی خود تشنیک‌های تحلیلی را به کار می‌برد. از سوی دیگر باید به سه تن اشاره کرد که با اندیشه‌ها و نوآوری‌های اندیشیدی خود سرنوشت اندیشش در اروپا و جهان را سخت زیر تأثیر خود قرار دادند و تکانه شدید به فلسفه ترادادی وارد کردند. این ستن عبارتند از کارل مارکس، زیگموند فروید و آلبرت اینشتین. مارکس خود یک فیلسوف بزرگ همتراز دیگر بزرگان است، ولی نهش او در برابر فلسفه ترادادی پاد فلسفه است. این امر در همه نوشته های او از جمله در ایدئولوژی آلمانی که با فریدریش انگلس و موزس موشه هس نوشته شده 1846 چاپ پخش شده در 1932 به خوبی روشن است. او که در طنز تلخ و گزنده سارکزم استاد است و گاه حتی از هملت نیز پیشی میگیرد، هیچ فرصتی را برای آفند به فلسفه کلاسیک آلمان و به ایدئالیسم آلمانی از دست نمیدهد. در این زمینه نهش او در برابر هگل
هم ارج و هم ببخشید سنجش منفی بسیار اندرستیک است. هم هنگام هم مارکس و هم انگلز در پاره بزنگاه ها ارج پنهان خود را به فلسفه کلاسیک آلمان آشکار می کنند. انگلز: جنبش طبقه کارگر آلمان وارث فلسفه کلاسیک آلمان است. لودویگ فویرباخ و پایان فلسفه کلاسیک آلمان 1888، جمله فرجامین. از سوی دیگر هم مارکس و هم بیشتر از مارکس انگلز دارای سویه های آشکار پوزیتیویستی نیز هستند و بدین سان با وجود تغییرگرا بودن سخت تحلیلی نیز می باشند. می افزایم که جاناتان کوئن در آکسفورد در بالیل کالج مارکسیسم تحلیلی را بنیاد نهاده است در 1978. بر روی هم مارکس در تحلیل خود از رژیم سرمایه‌داری و فروید در تحلیل خود از روان بشر، ضمیر آگاه و ضمیر ناخودآگاه تاریک چنان دقیق و فرسخت و بیرحمانه پیش می روند که در تاریخ بشر همتا ندارند. و اما نفوذ اینشتین به گویدنی دیگر بوده است. اینشتین با روش پیوسته و آنالوگ به مسئله می پردازد، بسنجید با لایبنیتز. بدین سان به این نتیجه می رسیم که در قاره اروپا به راستی فلسفه تحلیلی وجود دارد. فلسفه قاره‌ای و فلسفه تحلیلی مجموعه های از هم جدا دیسجانکت نیستند، بلکه با یکدیگر اندرورش تعاطف دارند. فردید کلی فلسفه های قاره‌ای اروپا: تنوع و گوناگونی فلسفه های قاره‌ای و همسنجش با فلسفه بریتانیایی. من فلسفه را به دو جریان گسترده بخش می کنم: فلسفه سرد، فلسفه گرم. فلسفه سرد تنها به گزارش، تعبیر و تفسیر جهان می پردازد و از این رو بیشتر با نظاره سر و کار دارد. فلسفه گرم گنجانیدمند، انرژیمند، دینامیک و تغییرگرست و در آن گزارش و تعبیر و تفسیر در خدمت گونه تغییر و جنبش اند. مهمترین نماینده فلسفه گرم در دوران باستان افلاطون است که در بربن یک فیلسوف سیاسی است. مهمترین نماینده فلسفه سرد در دوران باستان ارسطو است. منطق و ریاضیات بر روی هم در مقوله شیوه اندیشش سرد قرار می گیرند و جامعه شناسی و سیاست و نگره های جنبش های سیاسی و اجتماعی و تاریخی در مقوله شیوه اندیشش گرم. در برابر قاره اروپا که هم جریان سرد دارد و هم جریان گرم، در بریتانیا بر روی هم جریان سرد فرمان روا بوده است. خونسردی مثال زدنی انگلیسی خود را در فلسفه نیز نشان می دهد. فلسفه بریتانیایی از آغاز، یعنی از راجر بیکن در آکسفورد در سده 13 تا فلسفه تحلیلی نوین، در خط آروین گروی امپیریسیزم بوده است. بریتانیا همچنین از پایگاه های عمده ماده گروی ماتریالیزم، نمیدانم کیشی، اگناستیسیزم، پوزیتیویسم و دئیسم است. بیاندیشید به خط فرانسیس بیکن، لاک، هیوم در برابر خط دکارت، اسپینوزا، لایبنیتز و این تقابل همچنان ادامه دارد. هر آینه یک گسست کوتاه مدت در دهه های پایانی سده 19 و سالهای آغازین سده 20 در این تراداد دراز آهنگ امپیریستی، ماتریالیستی، پوزیتیویستی رخ می دهد. هیگل در برخی از دانشگاه های بریتانیا مطرح می شود، ولی با قیام راسل و مو در برابر آن به خاموشی می گراید و به هر سان در یکی دو سه دههی که برخی از دانشگاه های بریتانیایی زیر نفوذ ایدالیسم هیگل قرار گرفتن، خود یک فیلسوف ایدالیست بزرگ را به بشریت هدیه نکردند. بازگردیم به خط اصلی فلسفه بریتانیایی. لاک انگلیسی است، ولی من در اینجا اصطلاح بریتانیایی را بیهوده به کار نبردم. سکاتلند نیز بزرگان خود را دارد. هیوم که برخی از فلسفه تاریخ نگاران او را در فلسفه حتی صدرنشین‌تر از ایمانوئل کانت می‌دانند، اسکاتلندی است. نکته اندرستیک آن که نیاکان خود کانت نیز اسکاتلندی بودند. آدم اسمیت، فیلسوف و جامعه شناس و اقتصاددان اسکاتلندی است. فون وریکت، جانشین ویتگنشتاین در کرسی استادی فلسفه در کمبریج، فنلاندی سوئدی زبان، پیشینه نژادیش به اسکاتلند می‌رسد. در قاره اروپا هر گونه هستی شناسی انتولوژی زمینه فلسفه ورزی بوده است. ما داروینیست را که علمیست مرحول بریتانیا هستیم، ولی بیشتر اسم های مایور فلسفی و بیشتر جنبش های اندیشگی بشریت از قاره اروپا برخواستند.
بیاندیشید به فنومنولوژی، اگزیستانسیالیسم، مارکسیسم، فرویدیسم، نسبیت، پست مدرنیسم یا مکتب‌های سیاسی، سوسیالیسم و افسوس، همچنین فاشیسم، نازیسم. استبداد میتواند هم خاوری باشد و هم باختری، ولی توتالیتاریسم یک پدیده ناب اروپایی است. مایلم در اینجا اشاره کنم که به نظر من براستی دوران پست مدرن واقعی است و فرا رسیده است. از جمله کامپیوتر که هستی پذیری عملی و فرجامین خود را در استانهای یگانه آمریکا یافت از یک سوی و آفند فلسفی به درون آخته سوژه سابجکت از دیگر سوی نقطه عطف دوران مدرن به دوران پست مدرن هستند. در روش شناسی و ابزارهای اندیشگی و مفهومهای روشنفکرانه و دانشی نیز بسیاری از وسیله و مقوله ها و هنجارها در قاره اروپا ساخته شدند. برای نمونه اپریوری، اپوستریوری، مطلق، نسبی، در خود، ضمیر آگاه، ضمیر ناخودآگاه، زیربنا، زیرساخت، روبنا، روساخت و دیگرها. سیستم متریک یکانها نیز نوآوری قاره اروپا است. به سان کلی در بریتانیا و به ویژه در انگلستان آدمیان درباره laying down the law اکراه دارند. بریتانیا هنوز قانون اساسی نوشته ندارد. لطفا این سرزمین نیز به همین چیز هاست. بر روی هم فیلسوفان قاره‌ای در باهم نهش، باهم نهاد، synthesis و مفهوم سازی conceptualization نیرومندتر از فیلسوفان بریتانیایی بودند. یعنی با یاری جستن از فلسفه افلاطون قاره‌ای ها هم به دیالکتیک فرود آینده پرداختند، کاری که بریتانیایی ها در آن بسیار نیرومندند، و هم به دیالکتیک فراز رونده یعنی به مفهوم سازی، کاری که بریتانیایی ها در آن از حد قاره‌ای ها فراتر نرفتند. رجوع کنید به افلاطون، فیلبوس و پولیتیا. در ضمن واژه های همخوان افلاطون با سنتز و آنالیز به سامان سوناگوگه گردآوری و دیایرسیس جداسازی واگردانی است. نکته حاشیه‌ای: تقسیم کن حکومت کن، فرق تصد دیویدت ایمپرا، به هیچ روی تنها یک روش سیاسی نیست. این یک فورته، یک سویه نیرومند رویه انگلیسی و بریتانیایی است. برخی از فیلسوفان آلمانی زبان همچنین کاریسماتیک فرهی هستند و بر روی هم در یک فضای رومانتیک فلسفه می‌ورزند. به خلاف فیلسوفان فرانسوی که به کوی و برزن می آیند و گاه در پیادرو خیابان روی صندلی های یک کافه چیز می نویسند، بسیاری از فیلسوفان آلمانی زبان در برج آج می زیند. در این زمینه مفهوم روشنفکر نیز اندرستیک است. مفهوم روشنفکر از آن فرانسه و از آن روسیه سده 19 هم است. آلمان روی هم رفته روشنفکر ندارد. آلمان فرزانه دارد. آلمان فیلسوف دارد. در برابر ولتر، سرنمون یا انموزج الاوائل یک روشنفکر و فیلسوف مدرن و ژان پل سارتر هدیه فرانسه به بشریتند. نمونه ای از فلسفه انرژیمند و تغییرگرو مارکس در برنهاده 11 مجموعه تزهای فویرباخ چنین میگوید: فیلسوفان جهان را تنها به شیوه های گوناگون تعبیر کردند. مسئله اما بر سر تغییر دادن آن است. من برای این تز مارکس دست کم یک پادنمونه نسبی یافتم. فیلسوف یونانی افلاطون کوشید تا با نوشتارهایش جهان را تعبیر کند و همچنین کوشید تا با برخی از نوشتارهایش کشورداری، پولیتیا، قانونها، نومویی و با کنشگریش، سفرهایش به سیسیل جهان را تغییر دهد. در هر دو فتات جهان یعنی جامعه بشری. من در میان افلاطون و مارکس نیز بسیاری از اندیشکاران اروپایی، خواه قاره‌ای، خواه بریتانیایی، سودای تغییر جهان را داشتند. برسان آدمیان میاندیشند و تا آنجا که میاندیشند به چیزهای گوناگون میاندیشند. از جمله این چیزها: چیستی، هویت، هستی، وجود، هستی شناسی، اونتولوژی، ارزشها، اخلاق آینیک، اتیک، زیباحسی، استتیک، متاگیتیک، متافیزیک، عدالت یا عدالت، دادگستری اجتماعی و دیگرها. من چه هستم؟ چرا هستم؟ معنای زندگی چیست؟ یا پرسش های کانت در سنجش خرد ناب A805-B833: یک، من چه می توانم بدانم؟ دو، من چه می بایستی بکنم؟ سه، من به چه چیز حق دارم امیدوار باشم؟ همچنین بیاندیشید به مفهوم سازی لایبنیتسی، ولفی، کانتی، مایه ورترین نشته های اندیشگی
چنان که در بخش دویچه میگویی که ترا فرازنده سنجش خرد ناب میآید. من، جهان، خدا. قاره اروپا یک چیز دیگر دارد که هیچ سرزمین دیگری به اندازه اروپای قاره ای آن را ندارد و آن زبان است. زبان یونانی و زبان آلمانی. بررسی های مورفولوژیک و سمانتیک و سنتکتیک مرا به این نتیجه می رسانند که گوهر و ساختار زبان های یونانی و آلمانی چنان است که به آفریدن فلسفه های بزرگ و ژرف میدان می دهد. فرگشت های سپسین فلسفه تحلیلی. پس از سالهای 1960-1970 مرکز ثقل فلسفه تحلیلی به آمریکا منتقل می شود. آمریکا در زمینه منطق کشوری است غنی و ماهیور. بیاندیشید به چارلز پرس. لطفا توجه بفرمایید این پرس هست نه پیرس. اینو ما چک کردیم در منابع بنام. چارلز پرس، الانزو، چرچ، کواین، کریپکی و دیگران. ولی در زمینه فلسفه تحلیلی در آمریکا آن پیوستگی تنگاتنگی که در قاره اروپا و در بریتانیا اندرمیان منطق و فلسفه تحلیلی برقرار بود برقرار نماند و هستی شناسی های متنوعی در فلسفه تحلیلی چونان مدل و مایه اندیشیدن برگرفته شدند و در نتیجه به دیاگنوستیک این سخنگو فلسفه تحلیلی کیستی و چیستی ویژه و خودیستای خیش را از دست بداد و به چیزهای دیگری ترادیسید، مانند Logical Pragmatism دانالد دیوینسون، Philosophy of Mind, Cognitive Sciences, Functionalism, Metaphysics، همچنین Materialism، Materialism که اکنون در عمل میبخشید که اکنون در عمل رشته است دانشی و به گونه های تاریخی آن از جمله به Materialism فریدریش انگلس بسیار نزدیک است و دیگرها که بیرون از لیمند های این گفتارند. نکته شگفت و اندرستیک آن که از شوخی روزگار آن که فلسفه قاره‌ای نامیده می‌شود اکنون در آمریکای شمالی بسیار محبوب است. محبوب‌ترین شاعر آمریکا نیز اکنون مولانا جلال الدین رومی بلخی است. از سوی دیگر بر روی هم تا سال‌های فرجامین سده 20 فلسفه اندک اندک در زمینه سرزندگی و آفرینندگی و جهتیابی کمبود پیدا کرد و این کسالت تا کنون ادامه دارد، چنان که برخی از فلسفه نگاران از مرگ فلسفه به سان کلی و مرگ فلسفه تحلیلی به معنای خاص سخن میگویند. اکنون از اینجا به کجا میگردیم؟ درباره آشتی دو جریان فلسفه تحلیلی و فلسفه قاره‌ای که گاه در نوشتارگان بدان اشاره میشود. اگر آشتی به آن معنا گرفته شود که دو طرف قدری کوتاه بیایند و به مرکز روی کنند و زمینه مشترکی را بیابند، این بیمای ساختن فلسفه خواهد بود. بهتر است آشتی به آن معنا دریافته شود که مکتب‌های اندیشگی در یک فضای متمدن افلاطونی آزادانه به پرورش اندیشه‌های خود بپردازند و با تیزی اندیشگی در یک دیالکتیک دویچنگویی که سالم نقش خود را در متابولیسم اندیشگی بازی کنند. آنچه مربوط به فلسفه در ایران است، در خوانده های خودگاه به این پرسش برمیخورم که آیا ما باید به دنبال فلسفه تحلیلی برویم یا به دنبال فلسفه قاره‌ای؟ نخستان که ما در فلسفه بی‌معناست. سوژه اندیشنده در حرف تات باید مستقل بیاندیشد. سپس این پرسش به نظر من بازنماینده یک روحیه مستعمراتی است. بگذارید همه فلسفه های گوناگون در جامعه اندیشکاران مطرح و مطالعه شوند و بگذارید اندیشکاران خود نیز بیاندیشند به جای آن که تنها به دنبال ایکس بروند یا به دنبال ایگرک. ماشین اندیشنده و آفرینش فلسفه های نوین. مایلم در پایان این گفتار آنچه که در پایان تراکتاتوس ویندوبوننسیس رساله وین نوشتم را بازباره فراگویم. بشر گام نخست را در فلسفه با سلسله اعصاب و مغز خود برداشته است و ما مدت هاست در فلسفه دور میزنیم، ولی اکنون با در دست بودن وسیله های نوین ساخت بشر هنگام آن است که گام دوم در فلسفه را ماشین اندیشنده ساخت بشر بردارد.
این ماشین میتواند الکترونیک، زیست شناختی یا آمیخته ای از این دو باشد یا با سازوکارهایی ساخته شود و کار کند که اکنون ما هیچ تصوری هم از آنها نداریم. به هر سان این ماشین انتظار می رود که فلسفه بیافریند، فلسفه هایی بزرگتر از آنچه سرراستانه برونداد مغز بشر است، و آنگاه ذهن ماشین یعنی ذهن فیلسوف مصنوعی نهشته تازه خواهد بود برای ذهن فیلسوف طبیعی و یک متاگیتیک متافیزیک نوین هستی خواهد پذیرفت. خانم ها، آقایان، سپاسگزارم. اگر سوال هست سعی کنید توجه من رو جلب کنید، مثلا از طریق بلند کردن دست و فکر میکنم که ما حدود 40 دقیقه فرصت داریم برای سوال جواب. با تشکر از جناب دکتر علی، در مجموع مقاله شما من چیزی که دریافتم، اول انتظار داشتم دو تا اصطلاح از مکاتب تحلیلی و کانتیننتال بشنوم، ولی متوجهم اشتباه می‌کردم. مثلا خود این مکاتب مد نظر هستن با دیگری تاریخی، و تقابل یک جازه که فرمودید تقابل فلسفه انگلیسی و جرمنی. سوال من اینه که با این بررسی آیا میتونیم به یک نوع ژئوفلسفی اعتقاد داشته باشیم یا مطرحش کنیم مثل چیزی که در ژئوپلیتیک مطرح میشه، یعنی ارتباط اندیشه و جغرافیا؟ ترجیح میدم اگر سوالا ادامه پیدا کنه که بریم که بشه تقسیم بندی کرد. چقدر هست همین؟ من دیگه دیگه بین فلسفه کنتیننتون، فلسفه تحلیل، چون دیگه از یه پرسپکتیو دیگه ببینیم منطقه توضیح، یعنی دیگه منطقه اون منطقه کوچه یا منطقه پریگه که در حقیقت چیزش فارسی نیست که اون درس بیدیم در دلیه که این منطقه پورتو یا تقرار باید هیچ پاراگراف من فارسی ندیدم چرا از اون منطقه پورتو یا چیزی نمیشته بشه. یا تو گرن حد که بسیار یه فلسفه تحلیلیه که فلسفه زبانیه که توی جورج چارتا فیلسوف علم آلمانیه، در وقت اون نقصی تاریخ منطقه که نمیشته منطقه اونجوری توصیح کرده که منطقه اون عمومی منطقه پورتو یا منطقه فیلو. اگر از این پرسپکتیو ببینیم شده است یعنی تقسیم کردن فلسفه قاره و فلسفه مثلا تحلیلی موضوعی هستند، چون تو خود آلمان هم آدم های خیلی بزرگی هم همه الان هم هستن تو فلسفه تحلیلی درست و فلسفه تحلیلی هم بست میدن مثلا. چه از خود همین تقسیم من چه مبنا باشم من متوجه سوال نشدم در واقع. شما شده این شده شده شما برای من تعریف کنید، میتونید شما ترجمه کنید سوال چیزی کنید؟ اگر سوالتون رو روز کنید مثلا یک جمله خلاصه ای سوالتون رو بفرمایید. مبنای منطقی این تقسیم بندی فلسفه تحلیلی و فلسفه قاره‌ای مبناش چی هست؟ چه مبنای تقسیم بندی درست کرد؟ من چیزی که عقلم میرسید گفتم داریم. نه خودتون بعد چه مبنای اینه تقسیم بندی میکنم؟ صحیح بعدم بفرمایید. شما برای فلسفه تقسیم بندی، فلسفه تحلیلی، فلسفه قاره‌ای مفهومای دیگه‌ای هم به کار بردید که مسابقه میتونم کنم. مثلا فرمودید که فلسفه قاره‌ای فلسفه گرمه و فلسفه تحلیلی سرد، یا فلسفه تحلیلی بیشتر به پدیدار در واقع بررسی پدیدارها و گزارش می‌پردازه، در حالی که فلسفه قاره‌ای رسالت خودش رو فقط گزارش رو در پدیدارشناسی نمی‌دونه، بلکه به حالت مستقیم هم داره.
این مفاهیم چه ارتباطی با هم میتونن پیدا بکنن؟ به خصوص وقتی ما مصداقی به قضیه نگاه کنیم این پرسش جدی‌تر میشه. مثلا فرمودید که ارسطو به معنای دقیق کلمه یک فیلسوف تحلیلیه. خب ارسطو شاید در حیطه مثلا رساله های منطقیش ورگانون واقعا یک فیلسوف تحلیلی بتونیم حسابش بکنیم. البته این به کار بردن یه واژه مدرن برای یک فیلسوف قدیمی من نمیدونم واقعا چه کار میتونیم. میبخشید این اتفاق خیلی مدرن نیست، اینو ارسطو گفته. دو تا کتاب داره تحت عنوان آنالیتیکا. بله آنالیتیکا مفهوم فلسفه تحلیلی که ما الان میگیم با واژه تحلیلی که ارسطو به کار میبره اینا چه ارتباطی با هم؟ بسیار ارتباط داره. خب بفرمایید من عرض کنم. بله. با وقت مسئله اینه که ارسطو عرض کردم شاید در رساله های منطقی این روش و متد تحلیلی رو به کار ببره، ولی همین ارسطو اخلاق نیکوماخوس نوشته که در اخلاق نیکوماخوس روش دیگه‌ای داره، یا در کتاب درباره شعر روش دیگه‌ای داره، یا در متافیزیک یه روش دیگه ای داره که اصلا شاید اساس متافیزیک مقابل کار تحلیلی باشه. و یا مثلا یه مثال دیگه هوسرل، شما فرمودید که تحلیلی ها در واقع پدیدارشناسی می کنن در حالی که کانتیننتال ها گزارش پدیدارشناسی نمی کنن، ولی هوسرل رسالت اصلی خودش رو اتفاقا پدیدارشناسی می دونه و میگه که تا زمانی که ما فقط به صرف جمع‌آوری و گزارش کردن پدیدارها بپردازیم کار اصلی فلسفه همونه، اتفاقا باید اپوخه کنیم پدیده رو. خب میدونم در مورد مصداق‌ها ما چه کار باید بکنیم، یا ویتکنشتاین که خود شما کار کردید گزاره‌های آخر تراکتاتوس گزاره‌هایی که تفسیرهای متفاوتی راجبش شده، حتی میشه اونا رو وجودی تفسیر کرد، شاید حتی بتونید خیلی به دنیای کانتیننتال و حتی هایدگر هم نزدیک تفسیر کنید. میخوام میدونم این تقسیم بندی با مفهوم‌های متعدد سرد و گرد، مفهوم تحلیلی و آرایی و مفهوم گزارش کردن و گزارش نکردن در مورد مصداق‌های عینی واقعا چقدر میتونه قابل انتباه باشه؟ بسیار. من ترجیح میکنم رو این سه موضوع چون ممکن فراموش بشه. سروه عزیزی که درباره ژئوپلیتیکال ویوز و این قبیل چیزا شما بودین سوال کردین، من توصیه میکنم شما هانس یوهان گلوک رو مطالعه بفرمایید. روی اینترنت هستش کتابش 2008 What is Analytical Philosophy، اونجا بحث مفصلی داره درباره این موضوع هستش و فکر کنم از اونی که من الان بتوانم بیان بکنم خیلی دقیق‌تر مفصل‌تر خواهد بود. این از وقت من ندارم خودتون رو بپرسم الان تصور شما میشن چی چیز رو تا اندازه‌ای یعنی یک رابطه‌ای بین سرزمین‌ها و شیوه اندیشش وجود داشته میشه. شما ببینید Is it true؟ این یک سوال کنتینانتاله. What does it mean؟ این یک سال انگلو ساکسونه. از این چیزا شما زیاد دارید، یعنی در ریزترین چیزا میتونید بگردید و فنومن هایی رو از یک انتولوژی پیدا بکنید. یا مثلا حقوق قاره‌ای واقعا با حقوق بریتانیایی خیلی فرق داره، از این سیستم دادگاه هاشون. جنبه افراطی نظر خودتون هم به یاد دارید، میدونید که میان تو شکل فاشیست به رسالت تاریخی و اینکه ما آلمانی ها میدانیم و بلی. شما باید از ما یاد بگیرید که اون رسالت تاریخ به ظهور رسالت و فاشیسم و گرفتن جهانی که ما جهان رو باید بسازیم. این صورت تبدیل میشه اگر ژئو فلسفی رو به صورت افراطیش بخوان بیان کنید. از اون طرف این ارتباطات هم هست، من این دو جنبه برام مطرح کاملا صحیحه. من در کتاب The Question of the Left and its future notes of a non-looker، مسئله چپ و آینده یادداشت یک ناظر، چیزی رو در اونجا نوشتم که برای خودم وحشتناکه و دوستانی هم که میخونن شوکه میشن. یه نکته درباره ایمانوئل کانت. من کانت رو یعنی پایه‌گذار نازیسم رو من هیتلر نمیدونم، من کانت و لوتر میدونم. شما یک انتولوژی دارید در آلمان که این انتولوژی میتواند به انهای گوناگون بروز پیدا بکند. در مورد کانت و لوتر شما اخلاق عالی کانتی، من اخلاق کانتی رو به فوق العاده عالی میدونم، البته با یک ذریبی در مورد در کاتگوریش ایمپراتیف کاتگوریکال ایمپراتیف و میتونه یک جلوه منفی هم داشته باشه و اون جلوه منفی به نظر من این هست که نازیسم بدون اتیک ارز کنم که کانتی نمیتونه معنا داشته باشه. شما یه پایه واقعی دارید در آلمان برای این موضوع.
منتها خب خود کانت رو که در نظر بگیریم یک فیلسوفی است که فکر نمی کنم فیلسوفی رو بشه پیدا کرد که بیش از کانت ایجاد احترام بکنه در همه جا، در آلمان، در روسیه شوروی، در قوم، همه جا کانت مورد چیز است. بله این یه حقیقتیه و این آلمانی ها آمده بودن اینجا در اون سمیناری که بود 5-6 سال پیش تعجب کرده بودن که چقدر علاقه روحانیون نسبت به کانت برشون سوال انگیز بود. به هر حال این مسئله هستش و سوال سرور عزیزمون رو من بازم نفهمیدم، اگر شما میتونید به من کمک بکنید که مثلا خواستم هم تقسیم بردی چون من یاد آمد رو هم پایی تزی که خود رو بکنم تقریبا کتابی یه رکوبه روشن گریاد و نون پس و سه بونه تقریبا نقلی کانت رو میتونه میده که ادامش بس به مارک دو ساده به فاشیست بس تو دلی سلا کانت رو این تزی ها دو نفتی مثلا یه رکوبه روشن گریاد ولی اون بخشی که هست داری ده که دیگه این خودی منطقی که هرستو میشه آنالوتیکا، توپیکا، ریتوریکا، بوتیقا بسته که در اطلاق کجا اکسنت کجا میذاریم فلسفه تحلیل شکل میگیره یا این دو چه میگیم فلسفه قاره ای برای همه من خواستم نمیم اصلا چون من این سوال ها رو باره هستم این تقسیم من یا فقط این رانفه هم میدم مثلا میگم فلسفه قاره ایه و فلسفه تحلیلیه اینجا که اومدم من خواستم نمیم این مبناش کجا یه رفرنسش توی بسیلا چیزای اروپایی کجاست که این تقسیم من میکرد. خب من در این باره چیزی که عقلم میرسید گفتم من خودم که من نویسنده این مقاله بودم این پیپر بودم واقعا من متوجه نمیشم. ببینید ما اولا سرور عزیزی که راجع به فلسفه گرم و سرد شما بودین سوال ببینید من نمیگویم که فلسفه قاره تمام بحث این پیپر این هستش که من میخوام ثابت بکنم که فلسفه تحلیلی فقط بریتانیایی نیست، یعنی در قاره اروپا شما هم فلسفه تحلیلی دارید هم فلسفه های دیگر، یعنی هم فلسفه سرد دارید به هم فلسفه گرم از افلاطون ارسطو گرفته تا امروز. این یکی و عرض کنم که درباره سوالتون در مورد این که در شش کتاب ارگانون اونجا ارسطو ممکن هستش که به گونه ای مثلا یه فیلسوف تحلیلی باشه ولی در بعضی از آثار دیگرش مثل متافیزیک اتفاقا تا جایی که من با آثار ارسطو اعتقاد دارم یعنی پانلوژیسمی در ارسطو هست، یعنی ارسطو هر کتابی که نوشته باز درباره لاجیک هستش. من وقتی بار اول رتوریک رو باز کردم میخواستم رتوریک مطالعه بکنم و شروع کردم اول فکر می‌کردم که مثلا در این کتاب من چیزهایی درباره این که چگونه میشه صدای خود رو مثلا بهبود بخشید مثلا مثلا میتونه بره کنار دریا اونجا تمرین دکلاماسیون بکنه اینا، ولی دیدم که اصلا این نیست و یک کتابی است برای یه تکست بوک برای سعدی و شکسپیر هست بیشتر رجوع مقدار زیاد سایکولوژی هستش و بعد همش هم مقدار زیادی هم لاجیک توش داره توی چیزم توی متافیزیک هم شما مقدار زیادی لاجیک دارید و حتی بعضی از چیزهایی رو بعضی از تزهای ارسطو در متافیزیک بهتر بیان شده از جمله اصل امتناع تناقض که شما خیلی خوب میدونید این رو دقیقتر بیان شده تا اینکه تو ارگانون اومده. حتی به نظر میاد که بخشای اول اخلاق نیکوماخوسی عملا رساله در فلسفه علمه. دقیقاً آخه مسئله اینه که در همون کتاب اول اخلاق نیکوماخوسی ارسطو میگه که روشی که ما در اخلاق داریم با روش سایر اوضاع کاملا متفاوته. در اونجا بحث مفهومیه ولی اینجا ما فرونسیس رو هستیم، یعنی دانایی که در اکت جزئی با فرونسیس بله در اکت جزئی اتفاق میفته. به خاطر همین میگه من اصلا اینجا معیار فر اخلاقی مطرح نمی کنم به معنای نظری چون به درد نمیخوره در اتفاقهای اخلاقی جزئی. یا فرض فرمایید تو آثار دیگه اش هم درسته که تحلیل داره طبیعیه ولی رویکردش رویکردی نیست که تحلیل باشه، خیلی موقع روشی کاملا متفاوت. همین باعث شده که حضرت عالی بهتر از همه ما میدونید که کسایی مثل ییر میگن ما با ارسطوهای مختلف رو بریم، حالا چه به لحاظ تاریخی، اگه به لحاظ تاریخی هم ثابت نشه در عرض همه هم باشه ارسطو در حوزه های متفاوت راه های متفاوتی رو انتخاب میکنه چون قائل حقیقت متفاوت هست در حوزه های مختلف. به خاطر همین خود این نماینده یک نوع تفکر آنالیتیکه در همه حوزه ها. خود این مسئله که شما الان بیان کردید خود این از ذر بنده حقیقت رو نمیدونم ولی احساس من این است که خود این مسئله که شما بیاد
این تز رو بیان بکنید یک چیز آنالیز مقوله آنالیتیک هستش. خب بله، شما آنالیز رو همه جا دارید، اصلا نمیشود شما یک متفکر داشته باشید بدون آنالیز. خب بچه منتها آنالیز قاره و آنالیز در واقع انگلیسی چی میشه؟ سوال خیلی خوبیه، من نمیتوانم به این جواب بدم، ولی خب یه جایی فرقایی هست. یعنی مثلا فرض بفهمید که یه بزنگاهایی پیش میاد که حتی آنالیتیک های قاره‌ای با آنالیتیک های بریتانیایی فرق دارن. مثلا فریگه و راسل با هم خیلی فرق دارن. فریگه در اساس اینتنشنال هستش، در حالی که راسل اینتنشنالیتی رو اصلا قبول نداره. یا حتی ویتگنشتاین در یک بزنگاه هایی هستش که باز بیشتر طرف چیز قاره‌ای هستش، تفکر اینتنشنال قاره‌ای هستش. بنابراین فرق ها وجود داره، ممکن نیست. اونچه که خواهش میکنم، گوش میکنم، خواهش میکنم. خواستم بگم دور دومی سوال ها ولی ادامه ایسو دقیقش. خواهش میکنم. من خودم سوال خودم رو قبلا دیدم که میخوام بپرسم. در مورد فلسفه گرم و سرد، با این فرض که شما فرمودید که گرم شاید بیشتر قاره‌ای ها نزدیکتر به نوع گرم باشن و بیشتر تحلیلی ها به نوع سرد، آیا گرم رو شما یک فلسفه گرم رو به طور اساسی ناظر به تغییرات، یعنی میل به ایجاد تغییر میدونید، یا اینکه یه جور شور و هیجان در حرف زدنه؟ من نمونه که دارم بهش فکر میکنم پیتر سینگر هست. پیتر سینگر فیلسوف تحلیلی برجسته‌ایه و به نظر میرسه این موج گیاهخواری در دهه 70 میلادی تا حدی نتیجه نوشته‌های سینگر باشه. یعنی به یک معنا سینگر که فیلسوف تحلیلی نقش خیلی عظیمی داشته در ایجاد تغییر، این یکم اگه در مورد رابطه تغییر و گرم بودن فلسفه توضیح بدید من ممنون میشم. یا میشه به رادز و نوزیک فکر کرد که اینا برخواد به نظر میرسه کسی که شروع میکنه فلسفه تحلیلی نوشتن به نظر میرسه که نظری هم به تغییر داره، با اینکه باز اینها نمونهای برجسته از فلسفه تحلیلی هستن. کاملا مثلا نسبی هستند، مطلق نیستن. یعنی شما نمیتوانید شروع بکنید به مطالعه یک چیزی مثلا، و یعنی حتی مطالعه علمی یک پدیده یا یک مقوله ممکن است که در تغییراتی در اون مقوله، سبب تغییراتی در اون موضوع مورد مطالعه قرار بگیره. این تقریبا پاراگراف اول فکر کنم که پیشگفتار هگل هست بر فنومنولوژی. و بعد خب تو مکانیک کوانتوم این مسئله رو داریم که شما وقتی اندازه‌گیری می‌کنید، اون چیزی که اندازه‌گیری می‌کنید دیگه اون چیزی نیست که قبلا داشتید. و البته از اون طرف هم وقتی که شما یه چیزی رو مطالعه می‌کنید خودتون هم عوض می‌شید. اینم هست که اون مسئله مورد مطالعه سبب تغییراتی در فاعل شناسایی هم خواهد شد. بنابراین همه اینا هستش. منتها این که ما کجا و چه جوری میتونیم روی هم رفته، شما از من خیلی بهتر میدونید که گاهی اوقات هست که فیلسوفانه هست درست نمیشه تشخیص داد که یعنی این طرفی باید گذاشت یا اون طرفی. همه این مسئله هستش واقعا. ولرمن میشه اصلا بهترین چیزم همینه که میدونید مدراتو. و من مایل بودم، یعنی ما باید پوشش بکنیم که خود این مسئله رو با یه روحیه تحلیلی به نظر من بررسی بکنیم، نه با روحیه دیگر. این روحیه تحلیلی در این مورد خاص قوی تر خواهد بود، برای اینکه چرا، چجوری ما میتونیم به یکی بگیم گرم سر. من فکرم تغییر به هر حال تغییر آشکار یکی از اونها هستش، در این هیچ تردید نیست. خواهش میکنم. سوال من هم دوست خواستم بدونم فلسفه تحلیل و قاره‌ای نسبتش با تغییر تحولات چیست؟ تغییر تحولات نه لزوما سیاسی اجتماعی، تغییر تحولات فلسفی. این نویسنده عبارتی رو یکی از نویسندگان ایرانی به کار برده در تعریف مختصر از فلسفه قاره‌ای و تحلیلی. میگه فلسفه قاره‌ای جنگل انبوه و پیچیده است با درخت‌های زیاد، اما فلسفه تحلیلی استخر پاک و کلرزده است. میتونیم تقسیم بندی رو کنیم که فلسفه قاره‌ای دنیای آتشین، تحول در همه عرصه‌ها، فضای ایدالیستی، اما فلسفه تحلیلی فضای آرام. مثلا همین آرام و شخصیت افلاطون ارسطو هم اگر مقایسه کنیم با همین دو شرق برمی‌گردیم.
من می‌خواستم بدونم که لزوماً چه چیزی در درون و ذات این فلسفه تحلیلی و قاره‌ای که این تقسیم بندی‌ها رو ایجاب می‌کنه، چون فضای آنگلوساکسون هم برای فضای کمتنش و آرامیه دیگه، فضای لیبرالیسم و محافظه‌کاری است. شاید اون اصطلاح گرم و سردی هم که شما به کار بردی، من فکر کنم ناظر بر همین مسئله است. من فکر کنم یه تحول، یه تفاوت ساختاری یا جوهری بین فلسفه قاره‌ای و تحلیلی وجود داره، چون فضای قاره‌ای فضای خیلی پرتنش، فضای ناآرام، تحول در همه عرصا، شما شخصیت‌هایش رو نگاه کنید، هگل و سارت و دیگران، و فضای کمتنش فلسفه تحلیلی نمادش مثلا راسل و ویتگنشتاین. متوجه؟ که ویتگنشتاین البته اتریشیه در حقیقت. میدونم. ویتگنشتاین یهودیست و اجدادش هم آلمانی یا یهودیان آلمان هستن. فکر کنم پدر بزرگ ویتگنشتاین آلمانیه و اینا بعد میان در وین و علاوه بر آلمانی ها که کاریسماتیک هستن، فرهنگی هستن و یه حالت خاصی پیدا میکنن، نیچه، هایدگر، یه چیز خاصی در هول و هوش خودشون به وجود میارن. کانت که فیلسوفان انگلیسی مثلا فرض کنید که واقعا جان استیوارت میل فیلسوف خیلی خیلی بزرگیه، یا مثلا شوم، یا اونا نتونستن که این حالت رو به وجود بیارن. این حالت در فیلسوفان یهودی هم هستش. معمولا اندیشندگان یهودی یک حالت پیامبرگونه پیدا میکنن و حتی کسانی که اصلا به سیاست و جامعه و این چیز کاری ندارن به تدریج میان میرسن به مواضع سیاسی. من در اینشتین و در چامسکی میبینم، در هر دوشون. چامسکی الان یه فیلسوف سیاسیه واقعا، و اینشتین هم در آخر عمرش شما ببینید کلی مقاله سیاسی داره. من شما رو رجوع میدم به Out of My Later Years، مقالات بسیار مجموع مقالات بسیار بسیار جالبی هستش. سوال دارم اینکه از هر دو شد با هم بپرسم. یکی اینکه یکی از فیلسوفان تحلیلی ریچارد رورتی ادعا کرد که فلسفه تحلیل به پایان راه خودش رسیده. دیدگاه شما چیه؟ آیا واقعا به پایان راه خودش رسید؟ چون خود رورتی هم فیلسوف تحلیلی به پست مدرن هم هست. اگر نه چرا به پایان راه خودش نرسید؟ این استدلال شما چیه؟ دوم اینکه اگر گروهی از متفکران جمع بشن و بخوان فلسفه تحلیلی در ایران اشاره بدن، چند روزی میتونن امیدوار باشن؟ اگر مثلا در انگلستان گروهی از متفکران بخوان فلسفه ملا صدر رو اشاره بدن یا دربارش بس بدن اون فلسفه رو، مطمئنم که موفق نمیشن. آیا کسانی که در ایران میخوان فلسفه تحلیل اشاره بدن، مطلب می‌نویسن، کتاب می‌نویسن، ترجمه می‌کنن، تا چند روزه می‌تونن امیدوار باشن که این فلسفه اشاره پیدا کنه؟ خیلی زیاد، خیلی زیاد. اولا ما خودشو داره، یعنی در اخلاق تأثیر گذاره، در سیاست تأثیر گذاره، در حقوق تأثیر گذاره. بله، من فکر کنم خیلی میتونن موفق هستن، ماشاءالله بیشتر موفق خواهند شد. فلسفه تحلیلی اتفاقا با روحیه ایرانی، من فکر کنم یه رگی از من در مطالعات اسلامی اصلا مطالعه ندارم، ولی در یک رگ فقه اسلامی هستش که به شدت پوزیتیویستی، به شدت آنالیتیک، اینم در جای خودش هستش. بله؟ بله بله بله. یه جایی هست که اتفاقا تو تفکر سنتی ایران پوزیتیویسم، فلسفه تحلیلی، اینا خیلی پایه داره. این چیزی که به علاوه میرسه یعنی در روحیه ایرانی. البته یه فرقای عمده‌ای هم هست، فراموش نکنید که در ایران شما مهدویت دارید. اصلا مهدویت میدونید که پایگاهش در ایرانه، سوشیانس و بعد چیزی اینو، و در آلمان هم هست این مسئله. جالب، انگلستان اثری شما از مهدویت ندارید تو فرهنگشون، می تو آلمان هست. تو آلمان همین الان با سروران صحبت بود، امروز 14 مارس هستش. شما سعی کنید که بتونید پیدا کنید توی اینترنت، اینا میشه پیدا کرد، ورود هیتلر به وین در 12 مارس 1938. واقعا مسیحیانیشه، شما ببینید خودتون. و این مسئله هستش به هر حال. بنابراین شما با یه مجموعه ای از روحیات و نگرها و اینها روبرو هستید. روی هم رفته بریتانیا یه مقداری خالص‌تره تا اروپا، طبیعی هم هست واقعا، و اینکه اونجا یه ملته. ولی در اروپا شما خب فرانسه دارید، انگلستان دارید، اینا خیلی با هم فرق دارن. شما ممالک اسکاندیناوی رو دارید، روسیه رو دارید، ایتالیا رو دارید. مثلا
این اجازه بدید که بعداً که من الان مطالعه دربارش ندارم و شما مطمئن هستم که با جستجوی خودتون بهتر میتونید جوابش بدید. من یه سوال زبانی داشتم ازتون. می‌خواستم ببینم چقدر زبان فارسی، مثلا زبان آلمانی هم از توش تحلیلی در اومده، هم قاره‌ای در اومده، همشون هم موفق. شما با تو زبان خیلی کار کردید. می‌خواستم ببینم توی زبان فارسی فکر کنید پتانسیل کافی برای اینکه ما بتونیم فلسفه ورزی تحلیلی فارسی قاره‌ای کنیم یا هر نوع فارسی وجود داره، مثلا چقدر میشه کار کرد این قابلیت وجود بیاد؟ درباره زبان فارسی شما تاریخ زبان فارسی رو مطالعه کنید، یک جواب قاره‌ای همیشه از تاریخ شروع کنید. عرض کنم که شما به تاریخ زبان فارسی رو یک کمی مطالعه بکنید، حقیقت این هستش که زبان فارسی تازه تبدیل شده است به یک زبان علمی. در دورانهای پیش، 1000 سال پیش، 1400 سال پیش، یعنی برای اولین بار فکر کنم نوشته‌های فارسی مال 1100 سال پیشه، شاید در این حدود، شما شعر داشتید. دانشمندان ایرانی آثار خودشون رو بیشتر به زبان عربی نوشتن و بسیار همکار صحیحی کردن. واقعا فلسفه اسلامی و علم اسلامی نتیجه زبان عربیه بعضن، و البته ملت ایران در حقیقت چیزی که به عنوان فلسفه اسلامی گفته میشه یا علم تمدن اسلامی به مقدار خیلی خیلی زیاد مال ایران هستش و کشورهای دیگه توی سوریه و عراق اینا هستن یا شمال آفریقا، ولی ایران نقش خیلی خیلی بزرگی داره. به هر حال شما الان در نظر بگیرید، من حتی معتقدم که من طرفدار گسترش زبان فارسی هستم، ولی گاهی اوقات فکر می‌کنم که برای یک جنبه دیگر هم میشه یه استدلال بسیار قوی مطرح کرد. این الان ما همون الگوی اسلامی رو تعریف بکنیم، یعنی زبان انگلیسی باشه، زبان فارسی رو بذاریم به ادبیات بپردازه، بگذاریم شاملو شعر بگه به زبان فارسی، ولی این زبان رو بیشتر از این خرابش نکنیم به عنوان اینکه منظور اون نیست که غنیش بکنیم و هر چی. البته این همش استدلاله سوفیستی، از هر طرف میشه استدلال کرد. زبان فارسی بنابراین یه چیز جدیدیه واقعا از نظر علمی. تمام خب البته ما داریم اساس الاقتباس به زبان فارسی، یا اینکه بعضی آثار ورسینا یه کوششی کرد پورسینا برای اینکه به فارسی بنویسه، ولی شکست خورد، نتونست ادامه بده، باز به عربی برگشته شد و این وسط هم کوشش هایی شده. شما آثار آقای داریوش آشوری را هم در این زمینه میتوانید مطالعه بفرمایید. من فکر کنم که یه لحظه حتما استاد الان شما نکته که الان فرمودید برای من این شوک ایجاد شد که بگذارید زبان فارسی به ادبیات بپردازه و همون کاری که خب پیشینیان در زبان عربی کردن، ما مثلا در زبان خارجی هم همون کار رو بکنیم. الهام میگیرید. سوال شوهر من اینه، تو فلسفه قصه چی میشه؟ آیا زبان فارسی توان فلسفه ورزی داره در زبان فارسی؟ و شما بخاطر این بود که در هر یک مستاق جدی بخوام توی زمینه پیدا کنم، البته خود شما هست، واژگان تولید کردید، واژگان ساختید، واژگانی که ریشه داره، البته هویت داره، مثل بعضی افراد هستن واژگان میسازن چندان هویتی نداره. حداقل این مستاق به ما میگه که میشه کارهایی کرد. من به همین هم امیدوارم، خیلی امیدوارم. من 100% با فرمان شما موافق هستم، و تا برای من همیشه اینطوری هستش که هر استدلالی یه پورتهی داره برای خودش و یه هیتهی داره، و منظورم این بود که میشه از جورهای مختلفی بحث کرد. من شخصا طرفدار این هستم که اتفاقا و تمام مقدار زیادی از انرژی مانتال، انرژی فکری خودم رو صرف این کردم که زبان فارسی رو گسترش بدهم، و یک ماجرای نه چندان شاد کننده رو خدمتتون بگم. پژوهش‌های شده در زمینه زبان 1000 سال بعد، که 1000 سال بعد ما چند تا زبان خواهیم داشت، تعدادش رو هم تعیین کردم، 7-8 تا بیشتر نخواهد بود، و افسوسمندانه فارسی جز این 7-8 تا نیست. All good things must come to an end. اما آیا این بدان معناست که کوششی که من الان دارم انجام میدم بیهوده است؟ به هیچ وجه. من دارم سمانتیک رو گسترش میدم، من دارم امکاناتی، و این امکانات اون میزان سوفیستیکیشن
که برای هر ایرانی به وجود خواهد آمد بر اثر کار روی زبان، اون یک انرژی است و هیچ وقت از میان نخواهد رفت و اون باعث خواهد شد که اگر ما زبان ایکس، ایگرگ، اسپرانتو، هرچه هر زبان دیگری هم که 2000 سال بعد داشته باشیم، در این سرزمین باز متفکر خواهد بود. برمیگردم به اون موضوع سردوگرم، تقسیم بندی سردوگرم شما و سوالی که دوستان مطرح کردن و جمله سوال خود آقای لاجوردی، و میخوام بدونم که اگر که چون من خودم عقیده ندارم که پای اون جمله که فرمودید که پوپر گفته که من قاتل پوزیتیویست منطقی هستم ولی شما هیتلر رو قاتل پوزیتیویست منطقی و روکرد تحلیلی دونستید، من خودم اعتقادی به این ندارم ولی معتقدم اگر که بخوایم من پای هیتلر رو به این ماجرا باز کنیم، چرا هیتلر رو قاتل فلسفه تحلیلی ندونیم به جای اینکه قاتل فلسفه تحلیلی بدونیم به جای اینکه قاتل فلسفه قاره‌ای بدونیم؟ چون اون ایدئالیستی که هیتلر داشت بیشتر میخونه با فلسفه تحلیلی تا قاره‌ای، در صورتی که کارنت و فلسفه تحلیلی که بعد به آمریکا نقل مکان کردن، می‌تونیم بگیم که هیتلر مخالفت با اونا داشت. ببینم من شما رو درست درک می‌کنم یا نه؟ فکر کنم صحبت از قتل حلقه وین بود، نه قتل فلسفه تحلیلی. خب فلسفه تحلیلی هم در راستای حلقه وین نمی‌تونه قتلش کنه. خب بله و نه. ببینید هیتلر هیچ ارادتی به فلسفه تحلیلی و همچنین به حلقه وین و همچنین به پوزیتیویسم لوژیک نداشت. البته وقتی میگیم هیتلر، در اینجا هیتلر و ایدئولوگ‌هاش و اونا بیشتر از فلسفه هایی مانند هایدگر رو بهتر میتونستن تحمل بکنن. من فرصت برای یک یا دو سوال دیگه داریم بسته به زمان سوال و جواب. بفرمایید. سوال اولش بکنم خودم نفهمیدم ولی همین سوال هایی هم که من همه شنیدم در باب همین تقسیم بندی بود، خود مقاله هم موضوعش همین بود. این چیزی که روشن نشد این بود که از نظر من توی مقاله این فرض گذاشته چون که این تقسیم بندی وجود داره و صحیحه، ولی خب در نتایج فرمایشات شما و در نتایج خود مقاله و سوال ها اون چیزی که به ذهن من متبادر میشه اینه که این خیلی هم سرد و گرم و قرمز آبیش اصلا تفکیک شده نیست. اینکه حالا یه چیزی، یه امری که مثل یه تیف میمونه، ما چقدر میتونیم دو سر این تیف رو در مقابل هم قرار بدیم مثلا اصلا تفکیک کنیم، یه بحثیه که من خودم باش مخالفم. و دو اینکه نسبت به فرم جلسه داره کامنت کنم، یه دونه کامنت کنم اینه که اگر اجازه بدید سوالا مربوط بشه به خاطر فاشیسم خاص من، سوالا مربوط بشه به موضوع بحث فقط. فکر کنم خیلی روشن نبود، یعنی اینکه این تقسیم بندی خیلی روشن نیست. No, I've done my best. سوال پایانی اگر کسی سوال داره یا جرأت داره. من خودم این نظری دارم که با این تقسیم بندی اصلا مخالفم. حتی نظر شما این فلسفه تحلیل حوزه های اصلا تاریخ جامعه این چیز داره اصلا نمیتونه بهش نزدیک بشه. پس چرا که تو سنت انگلیسی ساینس و نالج با هم خیلی تفکیکه، خود کانت هم میگه کریتیک در اگر میکرم پیس سینیلیسیشن به نمیده بود در گایس پیس سینیلیسیشن این پیس سینیلیسیشن که در حقیقت با هم ترکیب میشه مده یک هم میتونم پهنه های گسترده ای رو به اصطلاح بستش بدم. من خدا قبل اینجا به اصطلاح فرصم تقریبه بکرم به این نتیجه برسته فلسفه تحلیل اصلا نمیتونه هیچ گونه موضوع توضیح بده اصلا تو حوزه های علوم اجتماعی، تاریخ، اخلاق، فرهنگ این چیزا، برای همین دوتا منطق شکل گرفت، یک منطق آنالوتی، یک منطق اشکولاتی. تقریبا اگه روی منطق اشکولاتی یا منطق تحلیلی یا آنالوتی یه مقدار اگه بتونیم باز بکنیم تو حوزه های زبان فارسی بیشتر شد، چون در اختلاف کنتینت و فلسفه تحلیلی ها تقریبا یه بحث او که کسی اینجا فلسفه اشکولاتی درس نمیده،
یعنی من یه نفرم ندیدم پس بهش پولاتی درس بده. یه جریان یه اسم اسمه به پرسش که آقای تبا تبا یه اینو ظاهرن میگن ما از خلصف به کنتینت داده یه دونه متنه یه اصلی اونجا نمیخوند اصلا که شما مثلا فنومنه بیدی گایست یا همین کانت میشه فلسفه تحلیل 1970 به بعد قسمت ایده های خرد اصلا روش کار کرده حالا تحقیقات زده که فلسفه تحلیلی به انگلیس فقط آنالوتیکا رو کار کرده نه فلسفه ایده های خرد نگه من بگم خیلی این تقسیم بندی ها مبنایی توی آکادمی های اروپا نداره ما اینجا یه چیزایی درست میکنیم بعد هم سرش بحث میکنیم که زیاد مبنا نه برای همین هم پرسیدم مبنا اون چیه که کنتیننت و به اصطلاح آنالوتیک و ببینم که بزنم من تو جاست رو جون کنم بزنم بیمون و بحث هم میتر بفهم مثلا نظر از این محترمه و من هم به سراغ همینجور بدر دادم به شاگرم به خودم ببینم چجوری میشه بگم مبنا برش بگم میبخشید چون آلمان تحصیل کردین؟ فلسفه؟ کدوم دانشگاه میبخشید سوال میکنم؟ مگستر رو مگسترم نوشتم پیشته 1794 رو بسیار عالی است. یه فیلسوف آلمانی هستن که ساکن پاریس دارن روی فیشته کار میکنن اتفاقا خیلی برای من جالبه و خیلی بزرگ میدونن فیشته رو خیلی خوشبختم ولی به هر حال من تا جایی که من واقعا میگم شما کلاس ها من نمیدونم چون من چه کتاب شما رو شاید بار ها توی ایران درست دارم دوست سالست رو اومدم و تو خودی بردینم اون کتاب شما را بار ها درست دارم و من افتخارم کنید شما ایرانی استدام میکنم بیت زه خواهش میکنم من به هر حال چیزی که به عقلم میرسید اینها رو قبلا یه اشاره کردم تو نوشته‌های خودم و امروزم بیان کردم و بیش از این فکر نمیکنم که چیز اساسی داشته باشم در این زمینه بگم میشه انسان البته همیشه مسائل رو بگستراند ولی به هر حال یک مسئله است که ما میتونیم با هم موافقت بکنیم یه فرقهایی هست یه فرقهایی بین فلسفه بریتانیایی و فلسفه قاره اروپا هست یه فرقهایی در حقوق وقتی وارد بشید میدید یه سلسله فرقها شما دارید این فرقها فقط مختص قاره اروپا و آلمان نیست شما فرانسه و آلمان رو در نظر بگیرید اینو واقعا از زمین تا آسمان با هم دیگه فرق دارن این فرقها وجود داره حالا به هر حال امیدوارم فرصت بشه بیشتر اینه یه آقای فیلسوفی را بینام جیبسان که یک کتابی 700 صفحه نوشته نقد هایدگر هایدگر اون هومانیستی شده بحثش نگه هایدگر وقتی که از فرعبشی بود فیلم بگریفی شسته این که من انجام داده زمینه فراهم کرد است برای پاشت اون کومر در حقیقت فیلسوفی جدی نیست چون تو نه بحث این منطقی درست بحث کرده نه چی یه انتصابای کرده مثلا ببخشید من پیشنهاد میکنم این بحث اینجا متوقف کنیم و بعد از صحبت میکنم بیرون جلسه فلسفه یه سس کرونشافه و فلسفه دیسکوسیونه در اینجا فلسفه مونولوگ نیست فلسفه دیالوگ دیالوگ هست کاملا موافقم I couldn't agree more حداقل در جوامع فلسفی ایران و همینطور جامعه انگلیسی زبان این اصطلاحات فلسفه تحلیلی و فلسفه قاره‌ای خیلی به کار برده میشه مفاهیمش هم و من خیلی خوشحالم که آقای شریف سوسانی کمک کردن که ببینیم فرق چیه یا فرقی هست یا نه بیرون چای و شیرینی قراره که در انتظار ما باشه خیلی متشکرم من هم دوستیشون رو دوست دارم.
استفاده کنید.